در برنامه امشب تلویزیون آشنا صدای آمریکا. سفر ارشدترین مقام نظامی ایالات متحده به افغانستان و بررسی جنگ با طالبان. برگزاری نشست وزرای دفاع کشورهای عضو ناتو و بحث روی چگونگی ادامه حمایت از حکومت و نیروهای امنیتی افغان. و اقدام تازه محکمه عالی آمریکا به حمایت از فرمان اجرایی رئیس جمهور ترامپ به خاطر اعمال ممنوعیت بر سفر اتباعی 6 کشور عمدتا مسلمان. سلام، احمد سیرزیا هستم با خبرهای امروز سه‌شنبه 27 ماه جون سال 2017 میلادی. خوش آمدید. برنامه امروز تلویزیون آشنا در صفحات فیسبوک صدای آمریکا نیز به گونه مستقیم نشر میشه. امید است تا پایان با ما همراه باشید. جنرال جوزف دانفورد، لویدرستیز عمومی قوای مسلح ایالات متحده آمریکا که در یک سفر از قبل اعلام ناشده به افغانستان آمده است، قرار است که فردا با مقام‌های حکومت افغانستان درباره چگونگی مبارزه با تروریسم و راهبرد تازه جنگی آمریکا در افغانستان گفتگو و مشورت کند. یک منبع که خواست نامش افشا نشود میگوید که این جنرال آمریکایی برای نهایی سازی آخرین مشورت‌ها درباره چگونگی ادامه جنگ با طالبان به کابل آمده است و درباره کمک مالی ممکن و تکنیکی آمریکا برای برگزاری انتخابات افغانستان نیز بحث‌های خواهد داشت. جنرال جوزف دانفورد، لویدرستیز اردوی آمریکا، در حال به افغانستان آمده است که این کشور درگیر یک بحران گسترده سیاسی امنیتی شده است. یعنی همزمان با شدت گرفتن جنگ، اختلاف‌های درون حکومتی نیز افزایش یافتند. مأموریت حمایت قاطع ناتو در صفحه تویترش نوشته است که لویدرستیز آمریکا قصد دارد که با شرکای افغان دیدار کند و چگونگی مأموریت ناتو را نیز بررسی نماید. همزمان با این گفته می شود که بحث درباره راهبرد تازه جنگی آمریکا در افغانستان و چگونگی کمک های مالی و تکنیکی این کشور برای انتخابات افغانستان نیز شامل اجندای سفر این جنرال ارشد آمریکایی به کابل است. یک منبع می گوید که جنرال جوزف دانفورد درباره نقش و چگونگی عملکرد آمریکا در نشست چهار جانبه افغانستان، پاکستان، چین و آمریکا نیز با مقام های دولت افغانستان گفتگو خواهد کرد. امروز ایران هم که تابال مداخله نمیکند، خود به طالبان نزدیک کرده، روسا خود به طالبان نزدیک کرده، خب پاکستان خوب بودن اونجا خود مراکز هستیش هست. این دو مسئله بسیار مهم است و بسیار اساسی هست برای امریکا، به خاطر از اینکه اگر روسیه سلابته، اگر ایران سلابته به چیز و از اونا پشتیبانی بکنه، در اینجا باز یک جنگ تمام عیار بسیار قوی به مقابل امریکا شروع میشه. این وزاره باید بسیار دقیق بررسی کرده باشه. جوزف دانفورد در حال به کابل آمده است که قرار است به زودی راهبرد تازه جنگی آمریکا برای مقابله با طالبان نیز اعلام شود. انتظار می رود که با اعلام این راهبرد تازه 3 تا 5 هزار سرباز دیگر نیز به افغانستان فرستاده شوند. پیشتر وزیر دفاع آمریکا نیز گفته است که جنگ با طالبان پیروزمندانه پیش نمی رود و قرار است که این وضعیت تغییر کند. اگر اینا سربازای خود در افغانستان بیشتر میکنه، باید سرحدات افغانستان قائم کنه، سرحدات مسدود بسازه تا دشمن نتانه از خاک پاکستان وارد خاک افغانستان شوند. با این حال حکومت افغانستان میگوید که نتایج سفر جوزف دانفورد به افغانستان پس از دیدارش با رئیس جمهور غنی با مردم شریک ساخته خواهد شد. در حال حاضر نزدیک به 8400 نظامی آمریکا در افغانستان مستقر هستند که بیشتر به آموزش، مشورت و حمایت از نظامیان افغان میپردازند. سید حسین مودودی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، کابل. از سوی همجم متس، وزیر دفاع ایالات متحده، روز پنجشنبه در نشست وزرای دفاع کشورهای عضو ناتو در بروکسل اشتراک میکند. آقای متس هم در نظر دارد تا قبل از اعلام استراتژی جدید نظامی آمریکا برای افغانستان، تعهد کشورهای ناتو را برای افغانستان به دست آورد. اما شماری از تحلیلگران آمریکایی به این باور هستند که استراتژی جدید ممکن بیشتر مشابه استراتژی حکومت سابق آمریکا برای افغانستان باشد. جزئیات بیشتر در این مورد همکارم در این گزارش دنبال کرده است.
وزارت دفاع ایالات متحده وعده کرده که استراتژی نظامی جدید برای افغانستان را تا اواسط ماه جولای ارائه خواهد کرد. مایکل اوهانلن، تحلیلگر در اینستیتوت بروکینگز در واشنگتن میگوید که این استراتژی با استراتژی باراک اوباما رئیس جمهور سابق ایالات متحده تفاوت کلی نخواهد داشت. فکر میکنم جیم ماتیس و دونالد ترامپ اشتباه باراک اوباما را اصلاح میکنند. فکر میکنم که آنان بیشتر استراتژی اوباما را به پیش خواهند برد. آقای اوهانلن پلان باراک اوباما مبنی بر کاهش تعداد سربازان امریکایی را در افغانستان اشتباه رئیس جمهور سابق ایالات متحده میداند. آقای اوباما در مدت 4 سال تعداد سربازان امریکایی را از 100,000 به 10,000 نیرو کاهش داد. فکر میکنم این یک اقدام عجولانه بود. بنابراین با فرستادن چند هزار نیروی اضافی ما میتوانیم مشاورین بیشتر را در اختیار واحدهای نظامی کلیدی افغان قرار دهیم و برای ثبات واقعی امیدوار باشیم. دانا واید، رئیس بخش مطبوعات و روابط عامه وزارت دفاع ایالات متحده، گفته است که قبل از نهایی سازی استراتژی جدید نظامی برای افغانستان، جیم ماتیس وزیر دفاع ایالات متحده در سفر این هفته اش به بروکسل از متحدین ناتوی خود خواستار افزایش تعهداتشان برای افغانستان خواهد شد. ما باید فکر کنیم که آنان دیگر چی کمک کرده می توانند. می دانم که همه می خواهند تا بدانند که نتیجه چی خواهد بود. اما وزیر دفاع امریکا در مورد نیاز قماندانان نظامی و اقدامات ضروری برای تغییر در وضعیت بسیار دقت می کند. بر اساس یک گزارش وزارت دفاع ایالات متحده، در استراتژی جدید از پاکستان نیز خواسته خواهد شد تا همکاری با طالبان را پایان بدهد. دانا وایت میگوید که بر اساس این استراتژی گروه دولت اسلامی یا داعش و گروه های مرتبط با آن نیز باید شکست داده شوند. بر اساس وزارت دفاع افغانستان، در نشست وزرای دفاع پیمان اتلانتیک شمالی یا ناتو، طارق شاه بهرامی سرپرست وزارت دفاع افغانستان نیز حضور خواهد داشت. وزارت دفاع افغانستان گفته است که آقای بهرامی روی موارد چون انتقال مسئولیت های امنیتی، اجرای موافقانه وظایف اردوی ملی افغان، اجماع منطقوی برای صلح، تقویت نیروهای امنیتی خاص و انکشاف ظرفیت های مسلکی و جوان، مبارزه علیه فساد و تقویت سیستم تدارکاتی و نیروهای هوایی افغان با وزرای دفاع ناتو بحث خواهد کرد. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. با در نظر داشته وضعیت امنیتی و افزایش خشونت‌ها در افغانستان، نشست وزرای دفاع کشورهای عضو ناتو در بروکسل موقعیت حیاتی را برای افغانستان با متحدین آن کشور در ایجاد تعهد و اجماع جدی به خاطر مبارزه با طالبان و شورشگرایی و تأمین ثبات در افغانستان فراهم کرده می‌تواند. ایالات متحده نیز با استفاده از این فرصت ممکن هم پیمانان خود را در گسترش همکاری‌ها در مأموریت افغانستان ترغیب می‌کند. اما خواست اساسی افغانستان در نشست بروکسل که قرار است روز پنجشنبه برگزار گردد چیست؟ برای بررسی این موضوع با محترم جنرال محمد رادمنش، معاون سخنگوی وزارت دفاع ملی افغانستان که همکنون در استودیو کابل حضور دارند بحث میکنیم. جنرال صاحب سلام بر شما، ایام شریف، عید شما مبارک. سلام، عید شما مبارک. تشکر. در آغاز اگر لطف بکنین بگوین که سرپرست وزارت دفاع افغانستان با چه پیام و یا هم خواست اساسی به نشست بروکسل میره. پیام وزیر دفاع افغانستان روی 6 مسئله معطوف ساخته شده که او عبارت از انتقال موفقانه مسئولیت های امنیتی و موفقیت هایی که به دست آوردیم که شامل پلان 4 ساله به خاطر تقویت نیروهای خاص و دیگر نیروهای امنیتی افغانستان است، مبارزه علیه فساد بخش دوم از این مسئله و یا پیام هاست و همچنان با سازی اردوی ملی و جابجا سازی افراد جوان تحصیل کرده و مسلکی در وزارت دفاع و بس روی تقویت تکنولوژی استخباراتی افغانستان در اونجا هم یکی از جمله مسائلی هست که وزیر دفاع در اونجا روی از این بحث خواهد کرد. همچنان صلح در منطقه و گفتگوهای صلح در منطقه و مبارزه علیه تروریسم از بخش دگی هست که وزیر دفاع در اونجا یادآوری خواهد کرد و جنگ بر علیه تروریسم یک امر بسیار مهم است که کشورهای ناتو روی ازی هم
امو کوشش های خود معطوف خواهند ساخت. و مسئله دیگه فشار بالای پاکستان است که امو تروریست ها و محلات که اونها در اونجا اینا را تعلیم و تربیت تجهیز میکنن باید از کشور خود یا اینا را جواب بدن یا بر علیه ازوا مبارزه جدی بکنن، یعنی اینکه در مبارزه علیه تروریسم با کشورهای دنیا و منطقه به خاطر محو تروریسم باید همکاری جدی را انجام بدن. روی انیمی مسائل و نکات دیگه که تعریف از او در این وقت کم گنجایش نداره وزیر دفاع افغانستان بحث خواند کرد. تشکر. چند مسئله کلیدی که از شش مورد را که شما بحث کردین رویش میتونه آدم بحث بکنه، اما مورد آخری را که بهش اشاره کردین، فشار روی پاکستان به خاطر کشیدن شورشیان و یا هم محو لانه هایشان در داخلی کشور، این داده شما از دیر زمان به این طرف میزنین و از نشست های وزرای دفاع کشورهای عضو ناتو هم چندین بار دایر شده، این بار شما چگونه میتونین کشورها را ترغیب بکنین به خاطر انجام چنین کار؟ ما دلایل اثباتیه به خاطر ازی که در منطقه پاکستان مشکلات را به وجود میاره و در عین زمان ایالات متحده امریکا با روی کرد های جدید با وضاحت گفتن که محل آرایش تسلی و تجهیز تروریسم در پاکستان است و این اندیشه اکنون در ناتو و ایالات متحده امریکا با همو وسعتش وجود داره و ما هم در گذشته که گفتیم حال هم روی ازی پافشاری میکنین و یقینا که دنیا از همین نقطه امروز به تهدیدات مواجه میشه و ما چون داعش و دیگه گروه های تروریستی را با وضاحت همیشه گفتین که از کجا اینا سلاح میگیرن، از کدام بازارها تسلیم میشن، قاچاقهای مواد مخدر، قاچاق معادن و دیگر قاچاقهای مثل قاچاق انسان، ترانزیت ازیا، همه مربوط گروپهای تروریستی است که در پاکستان اینا وجود دارن و در افغانستان تهدیدات را به وجود میارن. آقای رادمنش، جنگ در برابر طالبان به بنبست کشیده شده و نتیجهش هم غیر موفق اعلان شده. آیا شما خواستار دخیل شدن دوباره نیروهای ناتو و امریکا در جنگ هستین؟ ما برای شما میخواییم که از چند منطقه ای که فقط در امی چند وقت ما موفقیت های را به دست آوردیم که همه میگفتن توربوره را هیچ کس در اونجا نخواهد گرفت و داعش را کس شکست نخواهد داد، اما در 24 ساعت نیروهای دفاعی افغانستان با حمایت قوای هوایی و توپچی اونا را از توربوره کشیدند. در آخرین نقطه توربوره یعنی الف قل خودم شخصا در اونجا حضور داشتیم که عقب از او کوی سپینقر و سده پاکستان است. ما در برابر تروریسا در درزاب ولایت جوزجان فعالیت های را انجام دادیم که شما میتوانین و همه مردم میتوانند بگویند که نیروهای اونجا از نمونه ها میشه آدم صحبت کرد، اما وزیر دفاع ایالات متحده امریکا شخصا گفت که جنگ در افغانستان با کامیابی نینجامیده و با بنبست کشیده شده. سوال خود دوباره تکرار میکنم، آیا خواستار دخیل شدن نیروهای امریکایی در جنگ علیه طالبان هستین؟ فکر میکنین که راه حل در این باشه یا خیر؟ مسئله اساسی این هست که تروریسم در منطقه فعال است، تا حالی از بین برده نشده و ما هم آنچنان که مبارزه میکنین بر علیه تروریسم و موفقیت های را رقم زدین، پیشنهادات ما این هست که باید قوای هوایی افغانستان به تیارات بمبارد و شکاری، قوای راکت و قوای رادار مجهز شود، تکنولوژی زمینی و هوایی ما که پس نمیخواین نیروهای خارجی در جنگ در منطقه وظیفه اجرا کنین با ما داده شود، ما مسئولیت های خود در افغانستان و بود منطقه به بسیار خوبی نیروهای امریکایی و ناتو در جنگ باید دخیل نشند. دوباره ما پیام شما را به این شکل گرفتم. خب آیا آقای رادمنش، آیا وزیر دفاع افغانستان سرپرست چهار مسئله ما را همکاری میکنن؟ یک، تعلیم و تربیت، دو، مشاور دهی، سه، حمایت مالی، چهار، در بعض وقتها یگان موازی بسیار مستحکم دشمن در مغاره ها و در زیرزمینی ها که وجود داره. تکنولوژی هوایی امریکا میتوانه جوابگوی ازی باشه که ما او تکنولوژی رو ندارین، باید هماهنگی انجام میشه. آقای وزیر دفاع و یا هم سرپرست وزارت دفاع با لوی درستیز و میخوای مسئله دیدار کرده یا خیر؟
تا فعلا نه، چون اونها در بروکسل هستند. تشکر از وقتتان، با امید روزای بهتر. خوش باشد. دوستا، به نظر شما آیا سفر چند روزه جنرال جوزف دانفورد، ارشدترین مقام نظامی ایالات متحده به افغانستان، و صحبت او با مقامات عالی رتبه افغان در طرح یک استراتژی مؤثر از جانب آمریکا به افغانستان کمک خواهد کرد؟ نظریات خود را زیر لینک نشر مستقیم برنامه یک کنونی در صفحات صدای آمریکا بنویسید و ما آن را در جریان برنامه با ذکر نام خود شما نشر خواهیم کرد. دونالد ترامپ، رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا، و نریندرا مودی، صدر اعظم هند، هم پس از نخستین دیدارشان هر دو از پاکستان خواستند که نگذارد از خاک آن کشور برای حملات دهشت افغانانه علیه سایر کشورها کار گرفته شود. آقای مودی دیروز پس از ملاقات با آقای ترامپ در قصر سفید گفت که بی‌ثباتی فزاینده ناشی از دهشت افغانی در افغانستان یک نگرانی مشترک هند و آمریکا را تشکیل می‌دهد. تفصیل بیشتر از احمد فادلامی در این مورد. دونالد ترامپ، رئیس جمهوری آمریکا، و نریندرا مودی، صدر اعظم هند، در نخستین دیدارشان بر همکاری در ساحات امنیتی و روابط تجارتی تاکید ورزیدند. مسائل امنیتی محور عمده گفتگوهای آنان را تشکیل می‌داد. آقای مودی افزایش همکاری‌های دو کشور در عرصه مبارزه با دهشت افغانی را اعلام داشت که شامل تشریک هرچه بیشتر معلومات استخباراتی نیز می‌گردد. افغانستان میں آتنگواد کے کارن بے ثباتی فزائندہ ناشی از دہشت افغانی در افغانستان یکی از نگرانی های مشترک ماست. هند و امریکا هر دو نقش مهم را در بازسازی افغانستان و تحکیم امنیت در آن بازی کرده اند. با منظور نائل شدن به اهداف ما در جهت صلح و ثبات در افغانستان و برای گسترش هماهنگی میان دو کشور، ما با ایالات متحده مشورت ها و تماس های نزدیک خواهیم داشت. ترامپ گفت که هند و آمریکا می توانند با همکاری قوی در شکست دادن به تهدیدات مشترک برای بسیاری از کشورهای دیگر مثال قائم کنند. هر دو کشور ما آماج شرارت های دهشت افغانی قرار گرفته و ما هر دو مصمم هستیم تا سازمان های تروریستی را و مفکوره بنیادگرایی که انگیزه آن شده است از بین ببریم. ما دهشت افغانی اسلام افراطی را نابود خواهیم کرد. قصر سفید با نشر یک خبرنامه گفت که هر دو رهبر از پاکستان خواستند تا دهشت افغانان را اجازه ندهند که با استفاده از خاک پاکستان بر سایر کشورها حمله کنند. مودی در سخنانش بر رسانه ها نیز به لانه های دهشت افغانان اشاره کرد. مبارزه با دهشت افغانی و از بین بردن لانه ها و پناهگاه های دهشت افغانان یک بخش مهم همکاری های ما خواهد بود. اداره رئیس جمهور ترامپ همچنان فروش تیاره‌های اکتشافی بی سرنشین برای نیروهای بحری هند را تصویب کرده که ارزش این معامله به میلیاردها دلار می‌رسد. ترامپ از رهبر هند به خاطر خریداری تجهیزات نظامی آمریکایی تشکری نمود. هیچ کسی آنچنان که ما تجهیزات نظامی می‌سازیم نمی‌توانند این تجهیزات را بسازد. نریندرا مودی، صدر اعظم هند، پیش از آن که قصر سفید را ترک گوید، رئیس جمهور ترامپ را به سفر هند دعوت کرد. مودی پس از بازدید ایالات متحده امروز وارد هلند شد و با رهبران آن کشور ملاقات کرد. احمد فادلامی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن. اما پاکستان در برابر تصمیم ایالات متحده مبنی بر درج نام یک شورشی کشمیری در فهرست دهشت افغانان اعتراض کرد. ایالات متحده دیروز هنگام دیدار صدر اعظم هند با دونالد ترامپ اسم سید صلاح الدین، رهبر حزب المجاهدین را که در پاکستان مستقر است، در فهرست دهشت افغانان شامل ساخت. اما وزارت خارجه پاکستان این تصمیم ایالات متحده را غیر موجه خواند و گفت که جنگ شورشیان کشمیری علیه نیروهای امنیتی هند یک مبارزه مشروع برای کسب استقلال است. دهلی جدید ادعا دارد که پاکستان از شورش مسلحانه در منطقه کشمیر تحت کنترل هند حمایت مستقیم می کند. نریندرا مودی، صدر اعظم هند، اخیرا تلاش ها برای افزایش فشار بین المللی علیه اسلام آباد را به خاطر سرکوب گروه های شورشی مستقر در خاک پاکستان بیشتر ساخته است. قصر سفید میگوید حکومت سوریه برای یک حمله کیمیایی دیگر آماده می شود. واشنگتن همزمان هشدار داده که اگر چون این حمله رخ دهد، نظامیان و بشار الاسد، رئیس جمهور سوریه، بهای آن را خواهد پرداخت. این هشدار قصر سفید اواخر دیروز نشر شد. پیش از این در 4 اپریل در یک حمله با استفاده از سلاح کیمیایی در منطقه خانشیخون ده ها فرد ملکی با شمول کودکان کشته شده بودند.
حکومت آمریکا و متحدانش حکومت سوریه را مسئولین حمله می‌دانند، اما دمشق این ادعا را مکرراً رد کرده است. از سوی هم نیروهای عراقی امروز مناطق بیشتری را در شهر کهنه موصل از تصرف جنگجویان داعش بیرون ساختند. در این حال حیدر علبادی صدر اعظم عراق گفته است که پیروزی نیروهای آن کشور در پیوند با تصرف کامل شهر موصل، پایتخت خودخوانده داعش در عراق، به زودی اعلام خواهد شد. نیروهای عراقی گفته است که حدود 350 جنگجوی داعش در میان غیر نظامیان در شهر کهنه موصل پنهان شدند و سربازان عراقی از بیرون راندن کامل داعش از موصل فقط چند روز فاصله دارند. بازپسگیری موصل توسط نیروهای عراقی به خلافت خودخوانده داعش در عراق نقطه پایان خواهد گذاشت. و یک نظرسنجی مرکز تحقیقاتی پیو نشان می‌دهد که محبوبیت ایالات متحده در سراسر جهان تحت ریاست جمهوری دونالد ترامپ کاهش یافته است و اکثر مردم جهان بر قابلیت رهبری آقای ترامپ اعتماد ندارند. در حالی که 5 ماه از زمان آغاز ریاست جمهوری آقای ترامپ می‌گذرد، این نظرسنجی که در 37 کشور جهان صورت گرفته است، تنزیل معادل 15% را در محبوبیت ایالات متحده در جهان در مقایسه با سال قبل نشان می‌دهد. طبق این نظرسنجی، محبوبیت ایالات متحده اکنون در 49% قرار دارد، در حالی که سال قبل در ختم دوران 8 ساله ریاست جمهوری رئیس جمهور اوباما در 64% قرار داشت. این تنزیل محبوبیت در میان کشورهای همسایه ایالات متحده مانند مکزیکو و کانادا و متحدین عمده ای آمریکا مانند آلمان و اسپانیا بیشتر بود. اما نکته مثبت این نظرسنجی این بود که 58% شرکت کنندگان در مورد مردم آمریکا نظریه مثبت داشتند و اکثر افراد شامل در این نظرسنجی گفتند که آنها انتظار دارند که رابطه کشورهایشان با ایالات متحده بدون در نظر داشت ریاست جمهوری آقای ترامپ در عین سطح باقی بماند. در این حال محکمه عالی ایالات متحده فرمان رئیس جمهور ترامپ را در مورد محدودیت مهاجرت برای شهروندان 6 کشور عمدتا مسلمان که محکمه استیناف جلو تطبیق آن را گرفته بود قسمان تایید کرد. این تصمیم محکمه که دیروز اعلان شد راه‌ها را برای تطبیق فرمان اجرایی دونالد ترامپ باز می‌کند. رئیس جمهور ترامپ محدودیت 3 ماهه برای مسافرت شهروندان ایران، لیبیا، سومالیا، سوریه، یمن و سودان را اعلان کرده بود. در حکم استر محکمه آمریکا گفته شده است کسانی که در فیصله دونالد ترامپ شامل نخواهند بود که نزدیکانشان در آمریکا زندگی می‌کنند. رئیس جمهور ترامپ هم گفته است که 72 ساعت پس از فیصله محکمه این محدودیت‌ها عملی خواهد شد. برخی از شهرهای کوچک در ایالات مختلف آمریکا که دسترسی به رسانه‌های عمده و روزنامه‌های عمده ندارند، با اکثر این رسانه‌ها به دید شک می‌نگرند و انتقاد رئیس جمهور ترامپ هم از رسانه‌ها باعث شده است که این تردید بر رسانه‌ها بیشتر شود. اینجا سواحل دریای میسیسیپی شاهد یک امر غیر معمول می‌باشد. با مردمی که من با آنان سر کار دارم یک روحیه وجود دارد که بر همه چیز باور نمی کنند. مدیر مسئول یک روزنامه محلی در شهر ماونت کارول در ایالت ایلینوی ایالات متحده است. این شهر ممکن است شهرهای دیگر آمریکایی که سر و کار بیشتر با رسانه‌ها دارند فاصله داشته باشد، اما از افزایش سایت‌های اخبار جعلی مسئول نیست. مردم اینجا با موضوعاتی که در رسانه‌های اجتماعی دیده می‌شود باور نمی‌کنند. آنان به شبکه‌های خبررسانی داخلی و تمام روزنامه‌های مشهور به مانند نیویورک تایمز، واشنگتن پست یا شیکاگو تریبیون نیز باور ندارند. این وسایل خبررسانی نیز آنان را مشکوک می‌سازد. موضع‌گیری‌های رئیس جمهور ترامپ در برابر رسانه‌ها این شک و تردیدها را بیشتر قوت می‌بخشد. آقای ترامپ اکثراً گزارش‌های خبری مخالف ذوق خود را اخبار جعلی خطاب می‌کند و این کار او سبب شده تا تفاوت میان رسانه‌های معتبر و با سابقه طولانی و رسانه‌های جدیدی که به خاطر منافع مادی یا سیاست خبرهای جعلی را نشر می‌کند از بین برود. اما آقای واتسون می‌گوید که روزنامه او که معمولاً گزارش‌های محلی را تحت پوشش قرار می‌دهد از تأثیرات منفی اخبار جعلی دور بوده است. اما این اصطلاح در ذهن مردم وجود دارد و آنان در موردش فکر میکنند. شما شاید بگویید که این دوری تا چه زمان ادامه خواهد داشت. من طوری احساس میکنم که شاید ذهنشان به سوی آن در حرکت باشد. سید عزیز رحمان، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. نوشتن
مبارزه علیه مواد مخدر را به یک فرهنگ مبدل سازید. این مبارزه را از محیط خانه آغاز و تا اجتماعیتان گسترش بدهید. مواد مخدر قاتل خاموش. قرار است ایالات متحده چین را در فهرست بدترین کشورهای تخطی کننده در بخش قاچاق انسان و کار اجباری شامل سازد. وزارت خارجه چین هر نوع اقدام احتمالی از سوی ایالات متحده در این مورد امروز رد کرد. یک منبع که نخواست نام او فاش شود به خبرگزاری رویترز گفته است که انتظار می رود امروز وزارت خارجه ایالات متحده اسم چین را در کنار سایر کشورهای مختلف در بخش قاچاق انسان و کار اجباری چون ایران، کوریای شمالی و سوریه قرار بدهد. این اقدام در حال صورت می‌گیرد که دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده اخیراً تلاش کرده تا روابط بین واشنگتن و بیجینگ بهبود یابد. سال گذشته نیز ایالات متحده بیجینگ را متهم کرده بود که برای مبارزه با کار اجباری مورد حمایت دولت و قاچاق انسان اقدامات لازم و کافی انجام نمی‌دهد. و بیجینگ مرزبانان هندی را متهم کرد که با عبور از مرز وارد خاک چین شدند. وزارت‌های خارجه و دفاع چین گفتند که مرزبانان هند از ایالت سیکم آن کشور که با منطقه تبت چین هم مرز است به قلمرو چین داخل شدند. سخنگوی وزارت خارجه چین گفت که مرزبانان هندی سبب ایجاد اخلال در فعالیت‌های عادی نیروهای چینی مستقر در مرز شدند. او از مرزبانان هندی خواست تا خاک چین را فوراً ترک کنند. روابط چین و هند از دیر زمانه به دلیل اختلافات مرزی پرتشنج بوده است. تلویزیون آشنا دریچه شما به سوی جهان، نه تنها در صفحه تلویزیون بلکه در صفحه اختصاصی فیسبوک تلویزیون آشنا، در وبسایت دری با آدرس voanews.com/dari، در یوتیوب با آدرس VOA افغانستان دری و در صفحه اینترنتی تویتر. تلویزیون آشنا در هر زمان و هر مکان پیوند دهنده شما با جهان. در فیسبوک های تلویزیون آشنا نظر شما را در مورد سفر چند روزه جوزف دنفورد لوی درستیز قوای مسلح افغانستان با معذرت لوی درستیز عمومی قوای مسلح ایالات متحده به افغانستان خواسته بودیم. نظرهای شما را همکارم داود صدیقی در صفحات فیسبوک امروز مرور کرده و همکنون در استودیو با ما هستند. داود جان، دوستات چه چیزهای تازه گفتن؟ سلام به شما و همه بیننده‌های عزیز ما. امروز هم شمار زیادی از بیننده‌های ما به پرسش مطرح شده در صفحه فیسبوک صدای آمریکا پاسخ نوشتند که از جمله چند نظر می‌خوانم. بیننده ما هدایت الله زاهد از اردن نوشته: آمریکا باید تروریسم را در پرتاب منافع آمریکا و کشورهای منطقه تعریف جامعه کند. در غیر آن منافع منطقوی صدراه تطبیق استراتژی آمریکا می‌گردد. بیننده دیگر ما حمید حمیدی از بلژیم نوشته: آمریکا هیچگاه نمی‌تواند در افغانستان صلح و آرامش بیاورد، بلکه تنها افغان‌ها با اتفاق و یکدستی می‌توانند وطنشان را از بدبختی نجات دهند. قابل یادآوری است که شما میتونید تمام نظرهای داده شده در مورد پرسش امروز را در صفحه فیسبوک دری صدای آمریکا بخونید. سیار جان، تشکر. تشکر از شما، تشکر از دوستا. خواهش میکنم. تلویزیون آشنا در یوتیوب در وقت دلخواه شما. اگر میخواهید از آنچه که دنبال نکرده اید آگاه شوید و اگر میخواهید از مطالب باخبر شوید که بستگی مستقیم به محیط زندگیتان دارد، به صفحه تلویزیون آشنا در یوتیوب مراجعه کنید. با معلومات تازه و جالب فقط یک کلیک فاصله خواهید داشت. بخش دری تلویزیون آشنا هم در همین جا به پایان میرسه، اما در نیم ساعت بعدی همکارم احمد شکیب دوست با تازه ترین خبرهای افغانستان، جهان و منطقه با شما خواهد بود. تا برنامه فردا، خدا نگهدار. تیم آشنا صدای آمریکا هر روز را با یک مرام آغاز می‌کند. با دولو چارو که در آمریکا غگ ده ارزشتون و غروالی ارائه اخبار مؤثر، معتبر و جامع. چارواکو او کاربوهانو تا بی‌ساره لاسرسی لری. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه‌های اجتماعی صدای آمریکا آشنای شما. د آشنا تلویزیون دنن ماهام په پښتو خبرونو کې
د افغانستان په اړه د امریکا نوې تګلاره دنفورد